طراح، تهیه کننده و کارگردان سید محمد طاهری راد. نویسنده میترا بیات. آهنگساز و تنظیم کننده امید اسکندر. نوازنده پیانو نوید اسکندر. نوازنده ضرب امیر خیری. نوازنده چنگ شیده شکرابی. نوازنده فلوت کیانا فاطمی فر. نوازنده کمانچه سپهر رضایی. نوازنده ستار فرگاه اشرفی. تنظیم و رهبری گروه کر رضا فانید. اعضای گروه کر شهر تهران: مریم جوادی، یاس چکاد، فرامرز بهرایی، بهنام صادقی، مهتاب مطهری، صفا مظفری، صدیقه عرب آمری، آرزو رضایی، الهه حیدری، آرش بخشی، محمد رضا ناصری، صمد کلانی، سبحان مسافرچی، مریم کلخور. گوینده محمد طاهری راد. هنرمندان به ترتیب ایفای نقش: کیاوش زارع طلب در نقش قصه‌گوی نقال، محبوبه تفضلی در نقش قصه‌گوی شاعر، شیرین امیری در نقش سارا ماه پیشونی، سپیده پهلوانزاده در نقش زن‌آقا، مهدیه جلنبادانی در نقش ثریا، محمدعلی پویا در نقش خروس، فرج الله گلسفیدی در نقش داعی کاکا، نگین طاهری راد در نقش کبوتر، عباس بابایی در نقش گاو و جارچی، مرجان بهرامی در نقش خاتون زن همسایه، حسن علی کرمی در نقش دیو سیاه، نرگس زاره در نقش دیو سپید و دختر همسایه، سمیه مهدی پور در نقش پری و دختر همسایه، رامین مراغی در نقش آسیابان، حسین میلانی در نقش داروغه، ساحل صفا در نقش پیرزن و شانه به سر، مهسا مظاهری در نقش دختر همسایه، راحله دلفانی در نقش دختر همسایه، داوود سلیمانی در نقش شاهزاده، بهزاد خداویسی در نقش تکسوار. منشی‌های صحنه: هانیه تجریشی، آرش حضرت قلی. صدابرداری، میکس و مستر مؤسسه آینه آماج هنر. صدابرداران: رضا کرمی، مهیار نوری، یوسف خردمند و اکرم اسماعیلی. میکس: رضا کرمی. میکس کورال: امیر حسین سینکی.